سلام، از ساعت 6 صبح به شما سمن هستم و با یه ویدیوی دیگه در خدمت شما. خوشحالم از اینکه این ویدیو رو برای دیدن انتخاب کردین. قراره یه ولاگ از صبح تا شب یه روز عادی توی مرداد ماه رو براتون ویدیو بگیرم. خیلی دوست داشتم یه مدت که برای خودم نون درست کنم. دیگه امروز صبح قبل اینکه برم باشگاه بلند شدم و وسایلش رو حاضر کردم و خمیر رو گرفتم و گذاشتم کنار. 2 مدل خواستم خمیر درست کنم. یه خمیرش با روغنه و یه خمیرش روغن نداره ولی نیاز داره که هی شما این خمیر رو اصطلاحاً توش هوا وارد کنید و بذارید کنار تا بعد ببینم چی از آب در میاد. واقعیت اینه که اولین باره که اینو درست کردم خمیر شدی که نتیجهش باید خیلی بهتر از این میشد. این مایه خمیر رو آماده است. توی خمیر نون بربری میریزم و اون قبلیه هم از مایه خمیر فوری به صورت خشک توش استفاده کردم. هر دوتا نتیجه یکسانی داده و از هر دو روش میتونید استفاده کنید. من 2 تا خمیر درست میکنم، یکی برای صبحونه به عنوان نون بربری که توش روغن داره و یه دونه دیگه به عنوان اینکه میخواستم تست کنم ببینم این خمیر چجوری میشه. درست کردن کلا کیک و شیرینی و نون خیلی به من حس خوب میده، خیلی زیاد. حالا دست به کار شدم واسه درست هم زدن با دست، در واقع ورز دادن. کله صبح شادی خانوم به صورت کاملا حرفه‌ای داره تراس رو بررسی میکنه. شما تو کدوم یکی از این شاخه ها کارتون خوبه؟ کیک یا نون؟ حتما برام کامنت کن و اگر ایرادی توی کار من میبینی برام بنویس. خوشحال میشم که ایراداتم برطرف بشه. روش رو تلفن میکشم تا کاملا توش گرما و حاصل از مخمر ایجاد بشه و هوا نگیره داخلش. دیگه ساعت نزدیکای 7 ظرفایی که مونده بود از دیشب رو میشورم و میرم باشگاه. این شیشه شور رو تازه خریدم و خیلی جالبه، هم جدا از این که سیلیکونیه کنده نمیشه. ببینید چه جوریه، خودش یه چرخش داره و باعث میشه اون داخل شیشه کاملا تمیز بشه. خیلی ازش راضیم. البته بعد اینکه خریدم اومدم خونه متوجه شدم این حالت چرخشی رو داره. همیشه برای باشگاه مخصوصا تو روزهای گرم یه لباس خیلی راحت و معمولی انتخاب میکنم. به نظر من باشگاه باید راحت ترین لباس تو حتی واسه رفت و آمد بپوشی، واسه اینکه قرار راحت باشی، قرار نیست تیپ بزنیم چون اصلا مهمونی نیست. اینم از مناظر توی راه که براتون یکم ویدیو گرفتم. گل کاغذی رنگی رنگی که من خیلی دوستش دارم. بالاخره میرسیم باشگاه. تمام تلاشمو کردم که لباسم منشوری نباشه، هرچند کمی تا قسمتی بود، بر همین زیاد ویدیو نگرفتم. امروز روز بالاتنه است و میریم که شروع کنیم با گرم کردن و بعد حدوداً 1.5 ساعت ورزش کردم و شال و کلاه میکنیم تا بریم خونه. از اونجایی که همه چیز منکراتیه نباید ازش ویدیو بگیریم. پس ویدیو به صورت کاملا ادیت شده و محصور
میریم که داشته باشیم به سمت خونه. تو راه سبزی خوردن گرفتم واسه این نهار. اینم گل کاغذی دیگه که خیلی بامزه. قبل هر کاری رفتم سراغ خمیرا و متوجه شدم که 2 برابر شدن. پس شروع کردم به این کار. فکر میکنم بهش میگن فولد کردن. حالا بازم من اصلا نه بلدم نه حرفه‌ایم، فقط دیدم و یاد گرفتم که خیلی هم بامزه است. دست روش نزن. شده شد دستتو گذاشتی روش. ای تو روحت کنن. خراب کردی طول سگ. اولین وعده بعد باشگاه حتما پروتئینه که من اینو از پروتئین شیر کاله به اضافه یه تخم مرغ یه پنکیک درست میکنم با جای 2 سرپرک و اون پنکیک رو همیشه صبحانه میخورم. خیلی سیر میکنه به خاطر جای 2 سرپرک و همینطور به خاطر پروتئینی که داره. فوق العاده است. یعنی با یه دونه تخم مرغ و میزانی که من درست میکنم به اندازه 1.5 از وعده های صبحانه بر من کافیه. بسیار کاربردی و بزرگ تمامی دکمه فلزی خود برند هانکوک کار شده. نمای جلوی شلوار از اونجایی که 2 سرپرک بعد یه بازه‌ای که خیس بخوره حجمش زیاد میشه، گاهی وقتا مواد خیس میشه ولی اصلا مهم نیست. بریم که نون بربری رو بذاریم توی فر ببینیم چی از آب در میاد. شادی هم که مشغول خوردن تره است. عاشق سبزیه و فقط هم تره دوست داره. یه دسته براش گذاشتم که عشق کنه. از اونجایی که رژیممو دوباره شروع کردم به صورت تقریبا سفت و سخت، بسته های 100 گرمی حدوداً 100 تا 110 گرمی سینه مرغ مزه‌دار شده رو میذارم توی فریزر که هر روز برای نهار همین رو میخورم به اضافه برنج که من در آوردم تا یخش آب شه. بعد صبحونه‌مو میبرم رو میز تا من برای این بربری افتاد اصلا یادم رفت که باید از اون پنکیکه بخورم. او خدا چه نونه خوشگلی شد. بودو مامان شادی بشین. هستی کنه شد. بیا. و تسلیم شدم. نون بربری خوردم. وای جاتون خالی. خیلی خوشمزه شده بود. خیلی. حتما یه بار دیگه درستش میکنم و این دفعه کمتر ناخن میزنم تا حجم بیشتری داشته باشه. فوق‌العاده شده بود.
به نظر من حتما امتحانش کنی. لذت درست کردن اینجور چیزا تو خونه واقعا حس و حال خوبی داره. بعد خوردن صبحونه نزدیک ساعت مغازه منه، ولی خب قبل رفتن مغازه خمیر دوم رو توی سینی پهن میکنم و این رو فقط کاتر زدم و هیچ گونه دستی بهش نزدم تا همینجوری حالت دار بمونه. اینجا مغازه کوچیک منه که سر کوچه است. یه مغازه قدیمی که اون حاج خانومی که اون به خیابون نشسته صاحب مغازه است. یه کتری که تازه خریدم دستهاش فلزیه و از اونجایی که دست آدم میسوزه باید براش دستگیره درست کنیم. اما متوجه شدم که اون ور خیابون عالیه خانم داره سرفه میکنه. رفتم بهش گفتم ببینم آب نیاز داره یا نه. سریع رفتم از تو خونه براش یه شیشه آب آوردم تا سرفش بند بیاد. همه هستن دور و برش ولی خیلی کمتر بهش توجه میکنن. من الان نزدیک 4-5 ماهه که حواسم بهش هست، چون نمیتونه خیلی خوب راه بره دستشو میگیرم از این ور خیابون کوچولو میبرم اون ور و با خودم میگم یه روزی اگر من این اتفاق برام افتاد و این وضعیت رو داشتم، مطمئن باشم که این کارما به من برمیگرد. اینم اون مرغ یخزده‌ای که یخش آب شد. سبزیارم هستی خانوم پاک کرد. اینم شادی گشنه که منتظر غذاست. میریم که غذا رو درست کنیم. من یه دونه مرغ به اضافه سبزی پلویی که قبلا توی یخچال داشتم برای خودم درست میکنم و یه ماکارونی برای هستی. قطعا درست کردن این دو مدل غذا خیلی سخته، اما خب اگر بخوام غذای رژیمی خودم رو به هستی بدم خیلی منطقی نیست از لحاظ هزینه برای خانواده. اگر بخوام 2 تا درست کنم کمی سخته، اما خب دیگه بالاخره باید یک کدوم از این دو مورد رو رعایت کنم. من توی یک روز جمعه کلی مرغ مزه دار کردم، برنج دم نکشیده تو فریزر گذاشتم، کلی مواد ماکارونی آماده تو یخچال گذاشتم و سبزیجات نیمه آماده تا برای ناهار دغدغه نداشته باشم. حتما یه ویدیو ازش میگیرم بعداً. اصولا من بعد نهار میخوابم، اما وقتی که اگر نخوابم یه چای یه چیزی بر خودم میریزم و یه کتاب میخونم یا فیلم میبینم. قبل رفتن مغازه یادم اومد که ای بابا من اینو گذاشته بودم توستر، ببینیم نتیجه چی شد. حتما قبل رفتن مغازه یه قهوه یا چایی میخورم که این دفعه انتخابم چایی با انجیر بوده، چون متوجه شدم قند خرما انقدر زیاده و چاییمو کم کردم و الان چون فصل انجیره با انجیر میخورم چاییمو. بریم که آماده باشیم واسه رفتن مغازه و الان برای خودم تو تراول مای آب یخ درست میکنم و میبرم، البته که آیس کافیه. تو باز یکی از مغازه بیام برق قطع شده بود و اینم شام ماه که از بیرون خریدم تا بخوریم و صحنه های شب. بعد اینکه برق اومد رفتم یه دوش گرفتم، موهامو شستم. قطعا خب همه موهاشون میشورن دیگه. یه مرطوب کننده که دیگه تهشه و تموم داره میشه. موهام یه 2 تا بیگودی کوچولو جلوش پیچیدم، چون موهام کم پشته. بیگودی پیچیدنه باعث میشه که کمی حالت دار بشه.
نعناهایی که صبح خریدم و دمنوش درست میکنم تا به اون نفخ معدم کمک کنه، به اضافه زیره. اما یادم اومد که باید جارو بکشم، چون امروز صبح اصلا جارو نکشیدم خونه رو. از قبل اینکه خیلی دیر بشه، ساعت 10:30 شب، یه جارو برقی هم میکشم خونه رو تا وقتی صبح بلند میشم از تمیزی خونه لذت ببرم. البته اینو بهتون بگم که خیلی وقتا حوصله کار کردن اینجوری رو ندارم و میخوابم و صبح بلند میشم، چون صبح انرژی بیشتره. اما بعضی وقتا هم نه.